داستان ضرب المثل چامکن بهر کسی. یکی از پادشاهان ساسانی مهمانی را ترتیب داده بود. مردی از میان جمعیت برخاست و پادشاه را صدا زد و گفت: پادشاها، سخنی دارم. اگر اجازه بفرمایید به گوش شریف شما برسانم. آن مرد اجازه گرفت و گفت: باید به نیکوکار نیکویی کرد و بدکار از نتیجه اعمال بد خودش کافی است و نیازی به مجازات ندارد. شاه از این پند و اندرز بسیار خوشش آمد و برای گوینده آن شهریه‌ای معین کرد و فرمان داد که هر روز به دربار آید و این جمله را تکرار کند. پس از مدتی حسودان به پادشاه گفتند: چرا باید برای گفتن یک کلمه تکراری چنین مبلغی را همه ماهه به این مرد بدهی، در صورتی که این شخص گفته که از بوی گند و بد دهان شاه در عذابم و ناراحت می شوم، به همین خاطر به اون نزدیک نمی شوم و از دور جمله خود را می گویم و باز می گردم. شاه گفت: آیا برای صحت این مطلب دلیلی هم داری؟ حسودها گفتند: فردا که شریف یاب می شود پادشاه او را نزدیک خود بخواند و به نزد خود بنشاند. اگر وی دستش را بر دهان و بینی خود گرفت، درستی سخن ما معلوم می شود. پس روز دیگر قبل از اینکه آن شخص به دربار برود، حسودها او را برای صرف صبحانه دعوت کردند و غذای لذیذ پرسیری به او دادند. چون در ساعت معین به بارگاه آمد، پادشاه آن شخص را به نزدیک خود خواند و آن مرد از بیم آنکه نباید این بوی بد سیر به مشام پادشاه برسد، دست بر دهان خود گذارد و به این حال در کنار پادشاه قرار گرفت. شاه یقین حاصل کرد که گفته دیگران درباره او درست و به جا بوده است. نامه‌ای نوشت و به دست وی داد تا به رئیس شهربانی وقت بدهد و به او گفت: ما دستور داده ایم به تو انعام شایانی بدهند. این نامه را برسان و انعام خود را بگیر. مرد خیرخواه آن را گرفت و شادمان از نزد پادشاه بازگشت و آن حسود را که از وی در پیش شاه بدگویی کرده بود در راه دید. وقتی جریان را به او گفت، آن بدخواه گفت: چه می شود که از راه کرم نامت را به من بدهی و منت بر سر من بگذاری، زیرا خیلی محتاج و درمانده‌ام. مرد خیرخواه که اول صبح طعام گوارا و خوشمزه‌ای از دست او خورده بود، مضایقه نکرد و آن نامه را به وی داد. حسود آن نامه را به نزد شهربانی وقت برد و در همان لحظه رئیس شهربانی شروع به اجرای امر پادشاه نمود. هر قدر فریاد زد که پادشاه این نامه را در حق کس دیگری نوشته است، به خرجش نرفت و به هلاکت رسید. روز بعد که باز آن مرد برای گفتن آن جمله پندآمیز به نزد سلطان رفت و همان کلمه همه روزه را تکرار کرد، پادشاه گفت: مگر نامه را نرساندی؟ آن مرد گفت: چرا؟ و تفصیل قضیه را بیان کرد که فلانی در راه به من برخورد و با اصرار زیاد نامه را از من گرفت. شاه گفت: عجب کاری است. به ما گفته بودند که تو در غیاب ما چنین سخنی گفته ای که پادشاه دهانش متعفن است. مرد خیرخواه سوگند خورد که از روی حسادت به دروغ چنین حرفی را زدند و مرا متهم نمودند و دیروز هم که من دست به دهان خود گذاشته بودم به این علت بود که همان شخص قبل از شریف یابی به نزد شما به من غذای پرسیری خورانده بود و نخواستم که مقام سلطنت از بوی بد دهانم اذیت و ناراحت شوم. پادشاه چون از بیگناهی او مطلع شد گفت: صداقت و راستی تو موجب خلاصی تو گشت و گفته حاسد و بدخواه به هلاکت وی انجامید و به سزای عملش رسید. و درست گفتند: چامکن بهر کسی، اول خودت دوم کسی. امیدوارم از این داستان لذت برده باشید. دوستان عزیزم، اگر مایل بودید میتونید با لایک و سابسکرایب کردن از کانال خودتون حمایت کنید. تا داستانی دیگر، بدرود.